امشب در 24 دفاع دوباره ترامپ از توافق با تهران همزمان با تهدید جمهوری اسلامی در صورت نقض تعهدات. Iran cannot have a nuclear weapon. They can't develop it, buy it. They can never have it. رئیس جمهوری آمریکا گفته حملات 2000 میلیارد دلار به ایران خسارت وارد کرده و قدرت گرفتن افراد جدید یعنی تغییر حکومت. اون سنگر رو از بچه‌های لانچر رو تحویل بگیریم. قالیباف میگه باید سنگر رو از بچه‌های لانچر تحویل گرفت و به طرف ساخت کشور رفت. رئیس مجلس ایران تاکید کرده باید مردم رو از زیر فشار اقتصادی خارج کرد. و ادامه حواشی بازی تیم فوتبال ایران در جام جهانی. رسانه‌ها در ایران از تهدید غذایی تماشاگران با پرچم شیر و خورشید میگن. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. ساعتی پیش رئیس جمهوری آمریکا یادداشت تفاهم با جمهوری اسلامی رو بسیار قوی توصیف کرد، اما هشدار داد این توافق هنوز نهایی نشده و در صورت نقض تعهدات واشنگتن به گزینه نظامی برمیگرده. دونالد ترامپ در نشست گروه 7 گفت این تفاهم بیش از 99% توان هسته ایران رو از بین میبره و آمریکا در جنگ اخیر حدود 2000 میلیارد دلار به تهران خسارت وارد کرده. به گفته ترامپ هدف او از حملات به ایران تغییر رژیم نبود، اما قدرت گرفتن افراد جدید در عمل به معنای تغییر حکومت. ایران نمیتونه سلاح هسته‌ای داشته باشه و همچنین با اعلام این خبر یا کمی قبل از اون ایران داشت صحبت‌های مثبتی رو مطرح می‌کرد و خب بازار بورس شروع کرد به سطح رکورد رسید. قیمت نفت به طور بی سابقه‌ای کاهش یافته. خب در هفته‌های اخیر بحث کردیم در مورد جزئیات این توافق تاریخی با بسیاری از متحدان نزدیکمون از جمله کشورهای گروه 7. بسیار از رؤسای جمهور و نخست وزیرها همونطور که دیدید، نخست وزیر مودی از هند اینجا بود، آدم فوق‌العاده است و اونها خیلی خوشحال بودن که ما به این توافق رسیده بودیم. هیچ کشوری نیومد به ما بگه که خواهش می‌کنیم آقای رئیس جمهور همچنان بمب بندازید روی سرشون. از واشنگتن دی سی اردوان روزبه در وزارت خارجه آمریکا و در نیویورک مریم رحمتی خبرنگارمون از مقر سازمان ملل متحد با ما هستن. اردوان، یکی در میون در این اجلاس گروه 7 آقای ترامپ در مورد ایران و تفاهم نامه و جنگ صحبت کرد، تهدید کرده که اگر ایران به تعهداتش پایبند نمونه دوباره بمب بر سر اونها فرو خواهد ریخت، اما در این حال هم گفته که میتونستیم 2 هفته، 4 هفته، 2 سال جنگ رو ادامه بدیم ولی به جایی نمیرسید. صحبت‌های آقای ترامپ تقریبا می‌تونم بگم در 24 ساعت گذشته انقدر زیاد بوده که عملاً من وقتی می‌خواستم یک در واقع بررسی بکنم دیدم همین صحبت‌های اخیرش به اندازه کافی واقعاً نکته‌های متفاوتی داره. آقای ترامپ در واقع یه اظهار نظر مهمی توی صحبت‌های اخیرش کرده. منم تاکید بر اینه که ما یه روزی به هر حال باید پولای ایران پس بدیم. البته آقای ترامپ تاکید میکنه که اون بحث مسئله 300 میلیارد دلاری که در خیلی جا مورد انتقادم قرار گرفت، حتی جیدی ونس هم راجع به این مسئله گفتیم بیشتر یه جنجال هستش تا هر چیز دیگری، اشاره میکرد که 10 سنت هم حتی ما پول نمیدیم، اما اینجا داره میگه که به هر حال اون پول مال خودشونه و ما باید به اونا پس بدیم. آقای ترامپ همچنین در جای دیگری از رهبران جمهوری اسلامی تمجید کرده و گفته اینا آدمای عاقلی ان، آدمایی که به فکر وطنشون و آیندهشون هستن و البته باید اون چیزی که میخواد رو آقای ترامپ به دست بیاره. آقای ترامپ البته در جای دیگه از صحبتاش بار دیگه یاد کرد از کارهایی که در گذشته کرده و خساراتی که به جمهوری اسلامی زده. صحبت‌های آقای ترامپ رو گوش بکنیم و برگردیم. ببینید توافق فوق‌العاده است. من توافق زیادی در طول زندگیم منعقد کردم. توافق‌هایی شده که هیچ شانسی برای امکانش نبوده، برای محقق شدنش نبوده و در نهایت بهش رسیدیم. خب خیلی زود شما هم خواهید دونست اینها میخوان امضاش کنن، ایرانی‌ها میخوان امضاش کنن، میخوان که برگردن به زندگی عادیشون. ما خیلی سخت زدیم ایران رو، فراموش نکنید. بعضیا میگن که این قضیه شروع شد. این 3-4 ماه پیش شروع نشد، سالها پیش شروع شد وقتی که من سلیمانی رو کشتم. اون رویداد بزرگی بود، شاید مهمترین رویداد در 50 سال اخیر خاورمیانه بود.
آقای ترامپ بار دیگه اشاره به برجام کرد، اون رو کاری فاجعه بار خوند و گفت کار اصلی رو خودش کرده، چیزی که 99% خواسته های ایالات متحده آمریکا رو تأمین میکنه. اما نکته مهم این هستش که هنوز ما هیچ اطلاعی از جزئیات این مفاد نداریم. بعضی از شبکه‌های عربی رایزنی‌هایی کردن یا در واقع گمانه‌زنی‌هایی کرده بودن که مطرح کردن، ولی الان حتی آقای ونس هم تاکید میکنه که به ضرورت‌های دیپلماتیک تا کنون هیچ کسی از جزئیات باخبر نیست. آقای ونس ساعت پیش اشاره کرده که مسئله این استش که کشورهایی مثل پاکستان و قطر و همچنین جمهوری اسلامی مایل هستن این مفاد فعلا مطرح نشه و در واقع در مطرح شدنش هماهنگ باشن. چیزی که اکسیوس هم الان داره میگه اینه که میگه ممکنه که این قرارداد امروز، این تفاهم نامه، در واقع تفاهم نامه اولیه 60 روزه امروز یعنی چهارشنبه به صورت الکترونیکی امضا بشه. و سوال این هستش که پیش از این ما شنیده بودیم که روز یکشنبه این تفاهم نامه امضا شده و قرار استش روز جمعه حضوری انجام بشه با حضور آقای ونس و آقای غالیباف و طرفای آمریکایی، اما بحث بر سر این هستش که ممکنه که این کار امروز به صورت الکترونیکی انجام بشه و این مبهمه که اگر این اتفاق امروز بیفته آیا نشست در روز جمعه انجام خواهد شد یا خیر. در نهایت طرف ایرانی بقایی هم داره میگه که ممکنه که اصلا مسئله رایزنی ها بر این باشه که دو رئیس جمهور بخوان اینو امضا بکنن. ما هنوز جزئیاتی رو بیشتر از این نمیدونیم. آقای ترامپ در ارتباط با این توافق تاکید میکنه این توافقی قوی و محکم هستش. همچنین در ارتباط با مسئله اورانیوم در جمهوری اسلامی دوباره اشاره میکنه که ما هیچ عجله‌ای برای دستیابی به اونها و از بین بردنش نداریم، چون که کسی دسترسی به اونها نداره. البته آقای ترامپ تاکید میکنه اگر هم طرف ایرانی قصد دسترسی به اون اورانیوم رو داشته باشه، موشک‌های پاتریوت آماده هستن دوباره بخوان اتفاقی رو رقم بزنن. نکته دیگر که شاید جالب باشه این است که آقای ترامپ تمام صحبت‌هایی که داره میکنه درست در دو سوی لب است، یعنی اینکه از یک سو داره میگه رهبران خوبی هستن، متفاوتن، اینها دور جدیدی از ایران رو دارن، در واقع جمهوری اسلامی رو اداره میکنن. از طرف دیگه تاکید میکنه اگر در این مدت 60 روزه جمهوری اسلامی توافق کافی رو به اون چیزی که آمریکا نیاز داره و میخواد بهش برسه نتونه به دست بیاره، قاعدتاً آمریکا آماده این هستش که به زودی دوباره برگرده و به قول معروف آوار بشه بر سر اونها. آقای ترامپ پیش از این بارها تاکید کرده بود در ارتباط با مسئله 300 میلیارد و مسئله کمک‌ها، در واقع سرمایه‌گذاری مالی، بار دیگه هم دوباره تاکید کرده که اینها به ما ربطی نداره، ولی کشورهای منطقه شانس اینو خواهند داشت که هر جور میخوان راجع به این مسئله برخورد بکنن. و مریم در واکنش‌های بین‌المللی اگر اسرائیل رو فاکتور بگیریم تقریباً کم و بیش همه دارن همچنان استقبال میکنن از این تفاهم نامه. خب فرداد باید بگم که متن تفاهم بالاخره همین دقایقی قبل در رسانه‌ها منتشر شد. نیویورک تایمز متن این توافق رو که 14 پاراگراف داره رو منتشر کرده و در مصاحبه‌ای که با یکی از مقام‌های ارشد دولت ترامپ داشته این متن توافق از پشت تلفن برای نیویورک تایمز به خوانش گرفته شده و واقعا جزئیاتش شوکه کننده است فرداد برای خیلی‌ها. این متن بیشتر شبیه یک عقب نشینی مرحله‌ای برای آمریکا هستش در برابر توقف جنگ و باز شدن تنگه هرمز و اصلا به یک توافق سختگیرانه هسته‌ای نمیمونه. در پاراگراف 10 و 11 آمریکا فوراً معافیت نفتی و دسترسی به دارایی‌های مسدود شده ایران رو میپذیره، اما در پاراگراف 8 مسئله اصلی یعنی ذخایر اورانیوم غنی شده و غنیسازی جمهوری اسلامی و محدودیت‌های هسته‌ای رو به مذاکرات بعدی موکول میکنه، یعنی پول و نفت الان برای جمهوری اسلامی و حل پرونده هسته‌ای برای بعدن، در حالی که دونالد ترامپ این تفاهم نامه رو همونطور که اردوان گفت یک تفاهم نامه بسیار قوی توصیف میکنه و واکنش رسانه‌ها و تحلیلگران در آمریکا و حتی اروپا میشه گفت که عمدتاً انتقادی بوده، به جز بعضی از رسانه‌ها و تحلیلگران
مثلا قدیمی طور که محافظه‌کارتر هستن و میگن که خب به هر حال جنگ متوقف بشه، مهم نیست چه اتفاقی میفته، فقط این جنگ ادامه پیدا نکنه، که خود جی دی وانس معاون رئیس جمهور آمریکا هم میشه گفت تا حدودی در همین گروه قرار میگیره. بسیاری میگن که هنوز زوده حتی که این توافق رو یک توافق دیپلماتیک بدونیم، چرا که مهمترین اختلافات میان طرفین بین آمریکا و جمهوری اسلامی حل نشده باقی مونده. خیلی‌ها این توافق رو یک توافق درگیری میدونن، مثلا تا یک راه حل نهایی. مثلا تحلیل اکثر خبرگزاری‌ها و تحلیلگران و منتقدان اینه که توافق فعلی در واقع از تشدید جنگ جلوگیری میکنه، اما پرونده هسته‌ای، برنامه موشکی، نقش منطقه‌ای جمهوری اسلامی همچنان باز مونده. بسیاری از تحلیلگران در واقع که محافظه‌کار هستن و حامی اسرائیل میگن که این توافق میتونه به جمهوری اسلامی فرصت تنفس اقتصادی بده بدون اینکه مسئله اصلی یعنی ذخایر اورانیوم غنی شده و توانمندی هسته‌ای ایران به طور کامل حل شده باشه. برخی از کارشناسان اندیشکده‌های امنیتی در واکنش به این توافقنامه در واشنگتن معتقدند که حتی تحریم‌های آمریکا که کاهش پیدا بکنه یا دارایی‌های بلوکه شده که آزاد بشه، تهران منابع بیشتری برای بازیابی نفوذ منطقه‌ای خودش خواهد داشت و این میتونه برای آمریکا حتی بیشتر زیانبارتر باشه از اینکه این توافق یا این تفاهم به دست نمیاد. ولی تا الان باید بگم فرداد به طور قطع میتونیم بگیم که این یک توافق بسیار بد هست از سوی ایالات متحده آمریکا و انتقادها هر لحظه به طور لحظه‌ای بر این توافق و تفاهم داره بیشتر میشه. ممنونم از هر دوی شما. مریم رحمتی از مقر سازمان ملل و اردوان روزبه از وزارت خارجه آمریکا. در ارتباط با دیدار مقامات ایران و آمریکا، خبرگزاری فارس به نقل از یک منبع آگاه نزدیک به تیم مذاکره کننده جمهوری اسلامی میگه سفر هیئت ایرانی به سوئیس هنوز لغو نشده و گمانه ها درباره لغو این سفر صحت نداره و جزئیات امضای یادداشت تفاهم همچنان در حال بررسیه. همزمان همونطور که اشاره شد، اسماعیل بقایی هم گفته یکی از ایده ها اینه که این تفاهمنامه از جانب رؤسای جمهور دو کشور انجام بشه. شهیر شهید ثالث، تحلیلگر روابط بین الملل و مسائل ایران از واشنگتن به ما پیوسته. آقای شهید ثالث، کیفیت این ملاقات هم به نظر خیلی حائز اهمیت است، به خصوص بعد از اینکه این رو از ژنو به یک منطقه‌ای در حاشیه زوریخ منتقل کردن. گمان زنی ها در مورد اینکه ممکنه رده‌های بالاتری بخوان حضور پیدا کنه، حتی رئیس جمهوری آمریکا، بیشتر شده. چقدر واقعا چنین چیزی رو محتمل می‌بینید که در سطح رئیس جمهور بخوان دیدار بکنن؟ به نظر من از طرف امریکا کاملا یه امکان وجود داره. یعنی آقای ترامپ اگر که طرف ایرانی موافق باشه، که حالا یا من نمیدونم آیا اصلا پزشکیان توی این جریان به بازی گرفته میشه یا نه، برای اینکه آقای قالیباف ظاهرا حرف اول و آخر رو داره میزنه توی این تشکیلات. ولی اگر که ترامپ به اصطلاح موافق باشه، آره به نظر من امکان این که قالیباف به اونجا سفر بکنه و حضوری و فیزیکی این امضا بشه خیلی زیاده. میدونین الان جمهوری اسلامی چرا اصلا قبول کرده یه همچین چیزی رو، در حالی که ما میدونیم حتی تو مذاکرات حاضر نبودن رو در رو صحبت بکنن؟ برای که معتقد هستن یک همچین اتفاقی که انعکاس بین‌المللی خیلی شدیدی خواهد داشت، این یک حالت مشروعیت بخشی خیلی جدی از طرف امریکا به جمهوری اسلامی هست و در عین حال یک پیامی هست به اپوزیسیون ایرانی در داخل، مردم ناراضی و در خارج، که جمهوری اسلامی هست با همین شکل، با همین وضعیت از طرف حداقل میتونیم بگیم آقای ترامپ به رسمیت شناخته شده. و حالا راجع به توافق اگه خواستیم صحبت کنیم، به نظر من این توافق اگر با این بندها به نتیجه برسه، اصلا یه داستان از یک تفاهم، یه توافق معمولی به مراتب فراتر میره. توضیح بدید چرا؟ ببینید، اول مسئله تحریم ها رو نگاه بکنیم. اصلا این تعهدی که حالا بند 7 این تفاهم نامه اینجوری که اعلام شده واقعا عجیب و غریبه. آقای فرزاد،
آمریکا متحد شده که تمام تحریم ها از کلمه ترمینیت استفاده کردن پایان بگیره، نه تنها تحریم های اولیه ثانویه امریکا بلکه تحریم های سازمان ملل. جالبه تحریم های سازمان ملل را امریکا متحد شده که اینا خاتمه پیدا بکنه. در کنار شما نگاه کنین آزادی حالا دارایی‌های مسدود شده، ولی از اون مهمتر مسئله 300 میلیارد دلار سرمایه گذاری و این که این دو کشور دیگه با هم دیگه دشمنی ندارن، درگیری رو کنار میذارن و دیگه هرگز با هم، یعنی این رفته به سمت یک به قول معروف اون چیزایی که از چه میدونم حدود 20 سال پیش مطرح بوده، گرند بارگن، یک تفاهم فراگیر، یک به اصطلاح توافق فراگیر که اصلا بالاتر از مسئله هسته‌ای به مراتب وسیع‌تر از مسئله هسته‌ای هستش که اصلا درگیری رو میخواد بین ایران و آمریکا به این صورتی که حالا حتی در بهترین حالت ها مثل زمان اوباما بوده اینا خاتمه بدن بهش و یه حالت خیلی عجیب دوستانه‌ای برقرار بشه. میگم به نظر من این یه گرند بارگنه، این خیلی خیلی فراتر از مسئله هسته‌ای و این داستان‌هایی هستش که ترامپ به دنبالش بوده. فکر میکنید رویا پردازی هست یا در مذاکراتی که پشت پرده داشتن واقعا طرف ایرانی چراغ سبزهایی نشون داده که بالاخره چنین متنی فراهم شده؟ به نظر من این متن خیلی نوشتهش به نظر من آشنا میادش. این کار این گروهی که الان بر سر کار هستن نمیتونه باشه، چون قطعا این معلومه که دستکاری‌های جدی از طرف جمهوری اسلامی شده، هر کلمش به نظر من با دقت انتخاب شده و این باید پشت این یه آدمایی که میدونن این قرارداد چجوری باید نوشته بشه، از جمله آقای ظریف، باید تو این جریان شرکت داشته باشن. آیا این رویا پردازیه؟ به نظر من وقتی وارد جزئیات بشیم، حالا مثل مسئله هسته‌ای، یه مقدار بیشتر به ما نشون میده که این رویا پردازیه و آیا واقعیت پیدا میکنه. ولی آقای فرزاد اینجوری در نظر بگیرین آلترناتیو این که اینا به توافق نرسن چی هست؟ 2 مرتبه جنگ و 2 مرتبه بسته شدن تنگه هرمز، بالا رفتن قیمت نفت، به خصوص که الان این 60 روز ما رو میبره به آگوست و دیگه نزدیک انتخابات میان دوره‌ای امریکا هم میشه. به نظر من برگشتن به جنگ خیلی خیلی امکانش حداقل تا این دوره انتخابات و اینا خیلی کم میشه و نه، شاید واقعا رویا پردازی نیست، شاید به این نتیجه رسیده جمهوری اسلامی که باید، چون واقعا از نظر اقتصادی در حال فروپاشی اون مملکت. شما در نظر بگیرید، من فقط یه خبر جام آنلاین رو براتون بگم، میگه که 70% صنعت فولاد اون مملکت از بین رفته. خب صنعت فولاد ایران میدونید جزو 10 کشور برتر دنیا بوده. این 70% که از بین رفته هزاران صنعت پایین دستی رو خوراک میداده، به خصوص مسئله صنعت اتومبیل سازی که میگن 2 میلیون نفر با حواشیش درگیر هستن. این حالا شما فکر کنید 70% این سیستم از بین رفته، کی بازسازی میشه و این سرمایه از کجا میاد؟ جمهوری اسلامی امکان نداره بتونه به زندگی عادیش ادامه بده بدون سرمایه گذاری خارجی. این 300 میلیارد دلار از اونجا میاد. بدون سرمایه گذاری خارجی امکان نداره بتونه به حیاتش ادامه بده و از طرف دیگه برای سرمایه گذاری خارجی هم باید سرش رو بندازه پایین، تو منطقه از این آشوب و تشنج دست بکشه و به نظر من در داخل هم یک تغییرات سیاست خواهند داد. ممنونم از شما. شهیر شهید ثالث، تحلیلگر روابط بین الملل و مسائل ایران از واشنگتن. سخنگوی کمیسیون امنیت ملی مجلس یادداشت تفاهم جمهوری اسلامی و آمریکا را نامتوازن خونده و گفته خطوط قرمز حکومت در این تفاهم رعایت نشده. این در حالیه که محمد باقر قالیباف تاکید کرده حکومت باید از مرحله تقابل عبور کنه و تمرکزش رو روی توسعه اقتصادی بذاره. به گفته رئیس مجلس ایران باید سنگر رو به گفته او از بچه‌های لانچر تحویل گرفت و مردم رو از فشار اقتصادی خارج کرد. ما همه امروز اون سنگر رو از بچه‌های لانچر رو تحویل بگیریم، بایستیم این مردم رو از زیر فشار اقتصادی در بیاریم، بایستیم این زندگی اینها رو
من نمیخوام بگم به ریس به پاش کنیم، نه، زندگی راحت و رفاهی برای اونها فراهم کنیم، مملکتمون رو بسازیم، با قدرت بسازیم، در همه بخشاش بسازیم. روح الله رحیمپور، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی، به ما پیوسته. آقای رحیمپور، از زمانی که حرفای او منتشر شده کلی خوانش مختلف به خصوص در شبکه‌های اجتماعی دیدیم و تفسیرهای مختلف. آیا این همون سیگنالی است که آقای ترامپ هم داره میگه که این نسل سوم رهبران جمهوری اسلامی متفاوتن، عاقل‌ترن به قول او؟ حتی جایی آقای قالیباف حرف از این میزنه که من منتظر کسی نمیمانم. بعضی‌ها دارن ترجمه میکنن شاید اشارهش به مجتبی خامنه‌ای هست. برداشت شما چه بوده از حرفایی که زده؟ درود بر شما آقای فرستاد، همینطور بینندگان محترم. حقم دارند افراد اگر برداشت‌های مختلف از این صحبت‌ها ایجاد بشه براشون. همه از جاه طلبی‌ها و نوع سیاست ورزی محمد باقر قالیباف در داخل کشور اطلاع دارن. همه میدونن که سعی میکنه خودش رو به عنوان یک ناجی نشون بده. همه میدونن که چقدر تلاش میکنه تا مدیریت کشور رو در اختیار بگیره. البته این امری هست که در طول 2-3 ماه گذشته هم البته بهش نائل شده، ولی من فکر میکنم برخلاف ترامپ که فکر میکنه اینها عاقل‌تر هستند، اینها عاقل نیستند، اما وضعیت موجود کشور و ناچاری و استیصالی که در بین حاکمیت نسبت به فرایند حکمرانی وجود داره اونها رو ناچار از این کرده که تن به در واقع فرایندهای جدیدی بدن که از دلش شاید براشون بقای بیشتر رو تأمین بکنه. به احتمال بسیار زیاد توافقهای پشت پرده‌ای بین جمهوری اسلامی و ایالات متحده اتفاق افتاده که نشانه هاش رو میتونیم مشاهده بکنیم، همچنان که امروز ترامپ در خصوص امکان باقی ماندن تعدادی از موشک‌های بالستیک برای جمهوری اسلامی صحبت می‌کرد و از طرف مقابل آقای قالیباف هم تاکید می‌کرد که بایستی از وضعیت تقابل، از مرحله تقابل عبور بکنیم. من فکر می‌کنم در عین حال که تلاش کرد قالیباف همچنان اون فرایند آماده سازی فضای اجتماعی کشور برای توافق رو ادامه بده، با توجه به اینکه داشت با چینی ها حرف میزد سعی میکرد که نشون بده که قرار هست با چینی ها همکاری بیشتری داشته باشن، به ویژه اگر قرار باشه اون صندوق سرمایه گذاری حداقل 300 میلیارد دلاری محقق بشه، قاعدتا چینی ها سهم قابل توجهی در اون خواهند داشت و از الان جمهوری اسلامی داره سفره رو برای چینی ها آماده میکنه. آقای قالیباف تلاش میکنه خودش رو به عنوان کسی نشون بده که کشور رو از وضعیت جنگی عبور داده و به سمت مرحله توسعه داره پیش میبره. آقای رحیمپور، میخوام یه بخش دیگری از صحبت‌های قالیباف رو با هم بشنویم. من با همه وجودم میخوام شما و همه او عزیزانی که در او 31 میلیون نفری که ثبت نام کردن در جان فدا که تو این حوزه ها توشون آدم صاحب نظر بسیار زیاد هستند، همه بیان برای من تصمیم سازی کنید که من بتونم تصمیم درست بگیرم. ولی من فردی نیستم که بدون تصمیم بمونم، همینطور الاف باشم. شما برای من تصمیم سازی کنید تا من تصمیم گیری کنم. من هرگز وارد جزئیات نمیخوام بشم. آقای رحیمپور، چه هست ترجمه این که من الاف نمیشم، منتظر نمیمونم؟ به معنای واقعی کلمه داره از تفوق و سلطه جریان سیاسی خودش، جریانی که او رو همراهی کرده در موضوع مذاکره ها، داره از سمت اونها و به نمایندگی از اونها صحبت میکنه قالیباف، به این معنا که نه فقط رئیس هیئت مذاکره کننده بوده بلکه در واقع امور زمامداری رو انجام داده و حالا که تونسته این کار رو انجام بده، یعنی اصطلاحاً این پیام خیلی واضح به سمت حاکمیت داره مخابره میشه که من تونستم
سایه جنگ رو دور بکنم، پس این امکان رو دارم که امور کشور رو اداره بکنم و برای اینکه امور کشور اداره بشه قرار نیست منتظر باشم تا شما برای من تصمیم گیری کنید. این منظورشون 31 میلیون نیست. صحبتی که از 31 میلیون میکنه در واقع استعاره‌ای هست از مجموع حاکمیت بابت اینکه بگه که این منم که مسیر رو دنبال میکنم. طبیعتا برای افکار عمومی هم تلاش میکنه خودش رو جا بندازه به عنوان کسی که هم شرایط رو مهیا کرده و هم توان مدیریت وضعیت آتی، یعنی حین مذاکره و بعد از توافق رو میتونه داشته باشه. بلند پروازیش همونطور که خودتون گفتید بدون شک داره، اما به نظرتون ظرفیت و قدرت قل و قم مابقی رو برای قبضه قدرت هم داره؟ نه، در جمهوری اسلامی هیچ کسی و هیچ نیروی سیاسی توان این که بتونه مابقی رو از میدان بدر بکنه و به خودش بتونه یکه و تنها در عرصه سیاسی باقی بمونه وجود نداره. به دلیل لایه‌های مختلفی که در ساختار تصمیم گیری و تصمیم سازی در جمهوری اسلامی وجود داره و نیروهای مختلفی که مؤثر بر این فرایند هستند، اساساً هیچ کسی امکان حذف مطلق از اون فرایند نداره. اما میتونه دست بالا، بعضی ها میتونن دست بالاتر رو به دست بگیرن که من فکر میکنم الان قالیباف و دوستانش اون دست بالاتر رو دارن. این که بتونه اونها رو از میدان به صورت کامل بدر بکنه این یک رؤیا بیشتر نیست، نمیتونه. اینها حتی نمیتونن مخالفان خودشون در جریان اصلاح طلبان رو به صورت کامل حذف بکنن و قاعدتا مجبور هستن برای ادامه اداره کشور تن بدن به یک نوع همزیستی که درونش پر از اختلاف و شکاف و چند پارگی و چند دستگی هست. ممنونم از شما. روح الله رحیم‌پور، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی. لینزی گرام، سناتور جمهوریخواه آمریکا، در شبکه اکس نوشته بعد از گفتگوهای طولانی با استیو ویتکاف به این نتیجه رسیده که امضای تفاهمنامه با جمهوری اسلامی به نفع آمریکاست، چرا که به بازگشایی تنگه هرمز و توقف درگیری‌ها با ایران کمک می‌کنه. همزمان مایک راندز، سناتور جمهوریخواه، هم درباره تفاهم میان آمریکا و ایران گفته قضاوت نهایی به جزئیات توافق و سازوکارهای راستی آزمایی و اجرای اون بستگی داره. باید صبر کنیم تا متن کامل توافق منتشر شود و بتوانیم آن را به طور کامل بررسی کنیم. امیدوارم همانطور که رئیس جمهور گفته این توافق بتواند برای همیشه به مسئله تلاش‌های ایران برای دستیابی به سلاح هسته‌ای پایان دهد و دسترسی این کشور به مواد هسته‌ای لازم برای چنین برنامه‌ای را از بین ببرد. اگر چنین باشد یک تحول مثبت خواهد بود. در مجموع به نظر می‌رسد مسیر درستی در پیش گرفته شده، اما تا زمانی که جزئیات توافق روی کاغذ مشخص نشود نمی‌توان قضاوت نهایی کرد. اگر از من بپرسید که آیا ایران واقعا حاضر است برنامه غنیسازی هسته‌ای خود را کنار بگذارد، باید گفت که این احتمال کاملا دور از ذهن نیست. شاید این حرف برای برخی تعجب آور باشد، اما شرایط ایران امروز بسیار دشوار است. نرخ تورم در این کشور به بیش از 70% رسیده. حدود 85% از موشک‌های بالستیک آن از بین رفته و بیش از 80% از سامانه‌های پدافند هوایی‌اش نابود شدند. ایران در موقعیت قدرتمندی قرار ندارد و ممکن است ناچار شود امتیازهای مهمی بدهد. سناتور مایک راندز بود که اشتباه گفتم راندز. خبرنگار و مرضی حسینی از کنگره به ما پیوسته. مرضی، الان که یه ذره جزئیات بیشتر مشخص شده، در مورد آقای گراهام صحبت کردیم، دیگر قانونگذاران اونجا در کنگره چه واکنشی دارن نشون میدن به این تفاهمنامه؟ فردا حدوداً یه ساعت قبل از اینکه این متن به طور رسمی منتشر بشه، یکی از قانونگذارا اینجا به من یک خلاصه‌ای از چیزی که کاخ سفید به کنگره فرستاده بود رو نشون داد. گویا یک نامه جداگانه‌ای هست. مشخصاً کاخ سفید کاری که کرده همون متن اصلی رو از روایت آمریکا، از روایت کاخ سفید برای قانونگذاران جمهوری‌خواه اصلاح کرده که در اون عموماً به خواسته‌هایی که آمریکا قرار هست بعد از 60 روز بهشون برسه اشاره شده. با این حال متن اصلی هم حدوداً یک ساعت قبل، 2 ساعت قبل اینجا منتشر شده بود، به خاطر اینکه سناتور مورفی حدوداً یک ساعت پیش توییت زد و گفت من متن اصلی رو دیدم و تاکید کرد. گفت بذارید خلاصه‌اش رو بهتون بگم. خلاصه این متن این هست که ترامپ در ازای کشتن هزاران نفر قرار هست میلیاردها دلار به جمهوری اسلامی بده بدون اینکه هیچ چیزی به دست بیاره. با این حال و جدا از این واکنش تند عمدتاً دموکرات‌ها هم جمهوری‌خواها هم دارن بهش انتقاد میکنن. مثلا سناتور کسیدی اون رو در واقع به عنوان یک قرارداد فاجعه ازش نام برده. این جمهوری‌خواه هست این آقای کسیدی و فردی هست که در واقع در همین اواخر علیه ترامپ رأی داد برای تصویب این قطعنامه پایان جنگ ایران. نوشته این فاجعه است، بدترین توافق تاریخ خواهد بود و به شدت از ترامپ انتقاد کرده. افرادی مثل سناتور لینزی گراهام
هم که دارن سعی می‌کنن از زاویه مثبتش ببینن، میگن حالا به هر صورت هر چیزی که هست باعث میشه که ثبات اقتصادی به دست بیاد، به خاطر اینکه ثبات اقتصادی مهم هست که ما به هدف اصلیمون برسیم. هدف اصلی چه هست؟ گسترش توافق ابراهیم. مصاحبه من رو ببینید با سناتور وارنر از حزب دموکرات از ایالت ویرجینیا. من هنوز توافق رو ندیدم. خیلی جالبه. فکر نمی‌کنم این توافق چیزی درباره موشک‌های بالستیک ایران داشته باشه یا مسیر عملی مشخصی برای رسیدگی به مسئله هسته‌ای در آن وجود داشته باشه. این جنگ انتخابی آمریکا رو قوی‌تر نکرد. یک اشتباه بود. اما فرداد، یه نکته مهمی هم که وجود داره امروز اینجا در کنگره مرتبط با ایران این هست که یک لایحه‌ای رو به قانون دفاعی آمریکا اضافه کردن سناتورها که تا زمانی که آقای پیت هگزت در خصوص حمله به مدرسه میناب اسناد رو به کنگره ارائه نکنه 70% از بودجه سفرهای وزیر جنگ آمریکا رو مسدود میکنن. در کنار مدرسه میناب مسئله حمله به قایق‌های ونزوئلا هم هست. این هم خبر مهمی است برای آقای پیت هگزت که دیروز هم اینجا در کنگره آمریکا بود. و در پایان نکته آخری که میخوام اشاره بکنم این هست که بر اساس این متنی که همین حدوداً چند دقیقه پیش منتشر شد، من سریع خوندمش، دو تا فرق داره که تو متن‌های قبلی که ما گزارش داده بودیم نبود. یکی این که عدم اخذ عوارض در تنگه هرمز فقط برای 60 روز هست، یعنی بر اساس این متن بعد از 60 روز جمهوری اسلامی چنانچه گفته بود میتونه عوارض رو دریافت کنه و در آخر هم مسئله غنیسازی حالا مشخص شده که تکلیفش هست. بر اساس این متنی که آقای ترامپ میخواد امضا بکنه، جمهوری اسلامی متحد میشه که اورانیوم‌های غنی شده رو در داخل ایران و تحت نظارت آژانس رقیق بکنه. ممنونم از تو. مرضیه حسینی همکارم از کنگره آمریکا. رئیس جمهوری فرانسه در جریان نشست گروه 7 گفت رهبران این گروه بر این باورند که توازن قوا در جنگ به نفع اوکراین تغییر کرده. به گفته امانوئل مکرون، اوکراین در حال پیشرویه در حالی که روسیه مشغول عقب نشینی. همزمان جورجیا ملونی نخست وزیر ایتالیا میگه قراره یک مذاکره کننده واحد برای حل مسئله جنگ اوکراین تعیین بشه. همکارم علی حسنپور از برلین به ما پیوسته. علی، خود آقای زلنسکی هم در این نشست حضور داشت. چه میگن رهبران اروپایی در مورد موقعیت فعلی اوکراین؟ خب فرداد، اون چه در پایان اجلاس امسال گروه 7 بیش از همه چیز جلب توجه میکنه تاکید رهبران این کشور بر ادامه حمایتشون هست از اوکراین و در مقابل هم افزایش فشار بر روسیه. خب رهبران گروه 7 در بیانیه مشترک خودشون هم اعلام کردن که در دفاع از آزادی، حاکمیت و تمامیت ارضی اوکراین متحد هستند و معتقدن شرایط حالا برای برداشته شدن گام‌های بیشتر علیه اقتصاد جنگ روسیه فراهم شده. در همین چارچوب هم خب اونها توافق کردن که تحریم‌ها علیه روسیه رو تشدید بکنن، از جمله تحریم‌های مرتبط با بخش‌های نفت و گاز. اما خب می‌دونیم دوره‌های تعلیق برخی تحریم‌های ایالات متحده علیه نفت روسیه هم به پایان رسید، اقدامی که خب در راستای در واقع افزایش فشار اقتصادی بر مسکو در اون میشه ارزیابی بکنیم. اما موضوع فقط تحریم نیستش. خب رهبران گروه 7 همچنین توافق کردن که کمک‌های نظامی به اوکراین هم افزایش بدن. بر اساس این توافق مثلا سامانه‌های پدافند هوایی، موشک‌های رهگیر و توانمندی‌های دوربرد بیشتری در اختیار اوکراین قرار خواهد گرفت. علاوه بر این کشورهای گروه 7 اعلام کردن که آماده هستن تا یک امکاناتی رو و همچنین صدور مجوزهای بیشتری رو در نظر بگیرن تا اوکراین بتونه بخشی از تجهیزات نظامی رو در داخل این کشور تولید بکنه. موضوع انرژی هم بخش مهم دیگه از این تصمیمات در واقع اجلاس گروه 7 امسال بود. رهبران این گروه تاکید کردند که برای کمک به اوکراین در عبور از زمستان آینده حمایت‌های بیشتری رو در حوزه انرژی ارائه میدن و در بیانیه نهایی خودشون هم بر اهمیت تاب‌آوری انرژی در اوکراین و حفاظت از زیرساخت‌های حیاتی این کشور تاکید کردن. میدونیم تو هم بهش اشاره کردی، زلنسکی هم در این اجلاس حضور داشت. خب این نشست رو برای اوکراین بسیار مهم توصیف کرد و گفتش که مهمترین نتیجه اون در واقع توافق بر سر تقویت بیشتر پدافند هوایی اوکراین هست. اما در کنار تصمیم‌های عملی گروه 7 اظهارات رهبران اروپایی هم نشون میداد که
به نظر میاد نگاه اونها به روند جنگ تغییر کرده. مثلا مکرون، خب تو هم دقیقاً بهش گفتی توازن قوا، گفتش که در ماه‌های اخیر به شکل محسوسی تغییر کرده و گفتش که اوکراین در حال مقاومته و در مقابل روسیه در حال عقب نشینی. مرتز هم در همین راستا، در راستای حرف مکرون، گفتش که اوکراین موقعیت جدیدی پیدا کرده و این جنگ از نظر نظامی در واقع نمیتونه پیروز اون روسیه باشه. در مجموع پیام اصلی اجلاس امسال این بودش که کشورهای غربی نه تنها قصد کاهش حمایت از اوکراین رو ندارن، بلکه میخوان همزمان با افزایش کمک‌های نظامی فشار اقتصادی و سیاسی رو بر روسیه بیشتر هم بکنن. ممنونم از تو همکارم علی حسنپور از برلین. عملیات گسترده پلیس تورنتو برای بازداشت مظنونان حمله به کنسولگری آمریکا به یک درگیری خونین و کشف یک شبکه بزرگ جنایی منجر شده. در عملیات پلیس چند مظنون بازداشت و تسلیحات مرتبط با 27 تیراندازی هم کشف شده. مقامات کانادایی با همکاری FBI در حال بررسی این احتمالند که حمله به کنسولگری آمریکا بخشی از فعالیت این شبکه تروریستی فراملی باشه. مهسا مرتضوی از مرکز فرماندهی پلیس یورک در نزدیک تورنتو کانادا با ماست با جزئیات بیشتر. مهسا. بله فرداد، به نظر میرسه که آنچه که به عنوان یک عملیات برای دستگیری مظنونان در یک مورد از تیراندازی ها شروع شد، حالا سرنخی شده برای باز کردن رمز از یک عملیات گسترده برای استخدام نیروهای جوان که میتونن اینجا در تورنتو اعمال خلافکارانه انجام بدن. نیروهای 18-19 ساله که همشون برای پول حاضر هستن که کارهای خلاف رو انجام بدن. یک روتین یا یک روند مشخص هم داشته تمامی این تیراندازی ها که حالا 27 موردش همونطور که خودت گفتی مرتبط بوده با یکی از اسلحه هایی که در این محل هم پیدا شده. اینها همه جوانهایی بودن که به ساختمان ها تیراندازی کردن، با یک دستشون فیلم گرفتن، فیلم ها رو فرستادن برای کسانی که آمران این پروژه ها بودن تا بتونن پول خودشون رو دریافت کنن. اما از اونجای این ماجرا پیچیدگیش برای مخصوصا جامعه ایرانی کانادایی بیشتر میشه که تمامی این حمله ها با همدیگه مرتبط بودن به مراکز یهودیان، کنسولگری آمریکا در تورنتو و همچنین باشگاه سالار غلامی که یکی از افراد فعال جامعه سیاسی ایرانی کانادایی هست که تجمعات علیه جمهوری اسلامی رو اینجا ترتیب میداد. در این عملیات مارک پینوسو که یکی از افسران پلیس هست کشته شده و گفته شده که در یک پرونده جداگانه دیگری شخصی به نام محمد باقر ساعد از سعدی دستگیر شده، در نیویورک محاکمه شده. در این دادگاه مشخص شده که او جزء گروه کتائب حزب الله هست در عراق که وابسته به جمهوری اسلامی. اون مغز متفکر پشت حمله به کنسولگری آمریکا بوده. حالا اگر ما تمام این نقطه چین ها رو بتونیم به هم وصل بکنیم، میتونیم متوجه بشیم که چه شبکه گسترده‌ای از طرف جمهوری اسلامی احتمالاً تشکیل شده تا تمامی این افراد رو به هم مرتبط بکنه تا بتونه اینجا یک شبکه خلافکار رو تشکیل بده و بتونه در واقع عملیات ترور، تهدید، ارعاب رو انجام بده. در همین مورد باشگاه سالار غلامی دقیقاً همون شبی که علی خامنه‌ای در ایران کشته شد این شلیک ها انجام شد. 17 مورد شلیک به باشگاه سالار غلامی که حالا احتمال اینکه ارتباط داشته باشه با همین شبکه گسترده تحت نفوذ جمهوری اسلامی هر روز قوت بیشتری هم میگیره. فرداد. ممنونم از تو مهسا مرتضوی از مرکز فرماندهی پلیس یورک با ما. در ادامه حواشی دیدار ایران و نیوزیلند در جام جهانی، سازمان حقوق بشر برای ورزش در نامه‌ای به فیفا شادی بعد از گل محمد محبی رو رفتاری غیر ورزشی خونده و خواستار بررسی شده. این بازیکن بعد از زدن گل دوم به نیوزیلند دستش رو به شکل اسلحه درآورد و به سمت هواداران گرفت. همزمان نور نیوز از شناسایی برخی تماشاگران دارای پرچم شیر و خورشید خبر داد و نوشت شاید به آنها برخورد غذایی بشه. همکارم رضا مهندس از لس آنجلس به ما پیوسته. رضا، همونطور که میشد حد زدم کم حاشیه نبوده، نه خود بازی، نه واکنش بازیکنان، نه اقدامات تماشاچیان چه در داخل چه در خارجی. تصویر کلی به ما بده از اون چیزی که تا الان گذشته. اون چیزی که فرداد همچنان ادامه داره حواشی تیم فوتبال ایران در حضورش در رقابت‌های جام جهانی. همونطور که
تو گفتی در نامه سرگشاده این نهاد حقوق بشر برای ورزش از کمیته انضباطی فدراسیون بین‌المللی فوتبال فیفا خواسته که به شادی پس از گل محمد محبی واکنش نشون بده. خیلی عجیب هم بود و همون بعد از بازی هم بسیاری از کاربران در شبکه‌های اجتماعی به این نوع شادی محمد محبی اعتراض کرده بودند و از فیفا خواسته بودند که او رو با محرومیت روبرو بکنه. او بعد از اینکه گل زد خیلی جالب گلنگدن کشید با دستش، شروع کرد به شلیک به سمت هواداران و خیلی ها اون رو بسیار بد تلقی کردن، هرچند که خودش گفته که این یک شادی عادی بوده، اما از چشم تماشاگران، از چشم بینندگان تلویزیونی و کسانی که در استادیوم بودن اون نوعی بی احترامی کرده به تماشاگرانی که حاضر بودن و خاطرات بدی رو به یاد اونها آورده. خیلی ها دیدم در شبکه‌های اجتماعی این صحنه رو مقایسه کردن با کشتار حکومت جمهوری اسلامی در 18 و 19 دی، در اون روزهایی که میدونیم بیش از 40,000 نفر جون خودشون رو از دست دادن و به دست حکومت جمهوری اسلامی کشته شدن. حاشیه‌ها اما کم نبوده. شبکه خبری فاکس نیوز هم دیروز اشاره کرد به اینکه تیم فوتبال ایران بلافاصله بعد از بازی مجبور شده خاک ایالات متحده رو ترک کنه. خود امیر قلعه‌نویی هم با صحبت‌هایی که داشت در اینجا با تلویزیون فیفا اشاره کرد که گفت ما مظلوم‌ترین تیم این جام هستیم، همون مشکلاتی که فکر می‌کردیم گریبانمون رو میگیره، گریبانمون رو در این بازی گرفت و ما دلمون می‌خواست که در لس آنجلس بمونیم، روز بعد بازی ریکاوری انجام بدیم و بعد از اون به تیخوانا بریم، اما اونها مجبور شدن شبانه لس آنجلس رو ترک بکنن، هرچند که اون موقع مشخص شد که فدراسیون فوتبال جمهوری اسلامی دروغ گفته. مهدی طارمی و سعید الهویی یکی از مربیان تیم موقع ورود به خاک آمریکا با مشکل مواجه شدن، پلیس مرزبانی برای اونها مشکل ایجاد کرده و همچنین موقع خروج هم با مشکل پیدا کردن. مهدی ترابی فهمیدیم که ویزاش فقط یک بار ورود بوده، هرچند که الان فدراسیون فوتبال جمهوری اسلامی مدعی شده که مشکل او حل شده، ویزای مولتیپل گرفته و میتونه وارد خاک آمریکا بشه دوباره. مطمئن باشید این حواشی اینجا تمام نمیشه و ادامه خواهد داشت. برای همین روز یکشنبه که دیدار دوم در همین ورزشگاه مقابل بلژیک قرار برگزار بشه، باز هم ایرانیان قرار تجمع برگزار کنند، باز هم به هر شکلی که ممکنه تلاش دارند که پرچم شیر و خورشید رو، هرچند که مسئولان فیفا می اومدن دونه به دونه تذکر میدادند، مشخصا مسئولان فیفا و ماموران و آفیسرهای فیفا می اومدن هشدار میدادن، ایرانیان پرچم شیر و خورشید رو به ورزشگاه آوردن. از بازی ایران فاصله بگیریم، همین دقایق پیش یکی از شگفتی‌های جام فرداد رقم خورد. پرتغال که یکی از مدعیان قهرمانی بود به کنگو میتونست بازی رو ببره اما مساوی کرد و خدمت شما عرض بکنم که بهتر از هر چیزی روز گذشته بود که لیونل مسی در این سن در 39 سالگی تونست هتریک بکنه، اولین هتریک رقابت‌ها رو به نام خودش رقم بزنه و نشون بده که سن او باعث نمیشه که ادامه بده و نگاه ویژه‌ای داره به این رقابت‌های جام جهانی. ممنونم از تو رضا محدث از لس آنجلس با ما. فرصت کوتاهی داریم قبل از پایان برنامه که این رو اشاره بکنم که در دقایق گذشته رسانه‌های ایرانی هم متن توافق یا تفاهم‌نامه ایران آمریکا رو منتشر کردن. تصاویر زنده رو دارید می‌بینید از گمان می‌کنم پاریس باشه، شاید هم ژنو باشه، چون آقای ترامپ در بله همکارانم دارن اشاره میکنن که پاریس بنابراین از اویان فرانسه به پاریس رفته تا دوباره به واشنگتن دی سی برگرده. اگر به دی سی برگرده طبیعتا رفته رو او به حاشیه زوریخ برای دیدار با مقامات ایرانی هم غیر ممکن خواهد بود در این فاصله زمانی کم. خیلی کوتاه اگر بخوام بهتون در 20 ثانیه بگم، مهمترین بخش تفاهم نامه گفته شده که پایان فوری جنگ و تعهد ایران و آمریکا به خودداری از هر گونه اقدام نظامی علیه یکدیگر. یکی از بخش‌های مهم هم طبیعتا در مورد برنامه هسته‌ای ایرانه که در این سند ایران تاکید میکنه به دنبال تولید یا دستیابی به سلاح هسته‌ای نخواهد رفت و درباره سرنوشت ذخایر اورانیوم غنی شده هم با آمریکا به توافق خواهد رسید. در بخشی از اون هم حرف از این زده شده که ایران این مواد رو در داخل خاک خودش با نظارت آژانس بین‌المللی انرژی اتمی رقیق بکنه. طبیعتا این متن هنوز به تایید رسمی دولت‌های ایران و آمریکا نرسیده. نگاه ما متوجه روز جمعه است و دیدار مقامات ایرانی و آمریکایی در حومه زوریخ سوئیس. فعلا برنامه رو با همین تصاویر زنده از پاریس و رئیس جمهوری آمریکا دونالد ترامپ به پایان میبریم. این برنامه رو هم کمی دیرتر میتونید دوباره در یوتیوب ببینید.